روزی بهلول وارد قصر هارون الرشید شد. همانطور که قدم میزد چشمش به خلیفه افتاد که مشغول نوشیدن شراب بود. هارون که میخواست به هر قیمتی کار خودش رو توجیه کنه و بهلول رو قانع کنه که شراب خوردن اشکالی نداره، نقشه‌ای کشید و گفت: بهلول بگو ببینیم خوردن انگور حرام است؟ بهلول با لبخندی ساده پاسخ داد: نه، انگور که حلال است. هارون ادامه داد: اگر بعد از خوردن انگور کمی آب بنوشیم آن هم حرام است؟ بهلول با آرامش گفت: نه، آب هم که حلال است. هارون که احساس میکرد داره به پیروزی نزدیک میشه گفت: حالا اگر همین انگور و آب رو مدتی در آفتاب بگذاریم چه اشکالی پیدا میکنه؟ بهلول لحظه‌ای مکث کرد و گفت: هیچ اشکالی ندارد. اما هارون با لبخندی از سر غرور گفت: پس چرا میگویید شراب حرام است؟ مگر همین انگور و آب نیست؟ بهلول که همیشه آماده بود تا با هوش و درایتش جواب بده گفت: اجازه دهید من از شما یک سوالی بپرسم. اگر کمی خاک روی سر کسی بریزیم آیا به او آسیبی میرسه؟ هارون پاسخ داد: نه، خاک که آسیبی نمیزند. بهلول ادامه داد: اگر کمی آب هم روی همان خاک بریزیم باز آسیبی هست؟ هارون گفت: نه، آب و خاک که بی خطرند. بهلول با نگاهی عمیق به چشمان هارون گفت: حالا اگر همین آب و خاک را با هم مخلوط کنیم و خشتی بسازیم و آن را بر سر کسی محکم بکوبیم چه می شود؟ هارون که دیگر پاسخی نداشت گفت: خب سرش می شکند. بهلول با لبخندی بر لب گفت: همانطور که آب و خاک در کنار هم یک خشت سنگین می سازند، انگور و آب هم اگر با هم ترکیب شوند و به شراب تبدیل شوند چیزی جز فساد و تباهی به بار نمی آورند. هارون که از این پاسخ عمیق و هوشمندانه بهلول جا خورده بود دستور داد بساط شراب را جمع کنند. در ماجرای دیگر روزی زبیده خاتون همسر هارون الرشید به بهلول برخورد. بهلول با کودکان بازی می‌کرد و روی زمین خط می‌کشید. زبیده با کنجکاوی پرسید: بهلول چه کار می‌کنی؟ بهلول با خنده گفت: خانه می‌سازم. زبیده با شوخی گفت: آیا این خانه را به من می‌فروشی؟ بهلول گفت: بله، چرا که نه. زبیده قیمت را پرسید و بهلول مبلغی گفت. زبیده که از این بازی خوشش آمده بود دستور داد همان مبلغ را به بهلول بدهند. بهلول هم پول را بین فقرا تقسیم کرد. شب هنگام هارون الرشید در خواب دید که وارد بهشت شده. خانه ای زیبا در بهشت دید و خواست که وارد شود، اما به او گفتند این خانه متعلق به زبیده خاتون است.
صبح که از خواب بیدار شد ماجرا را از زبیده پرسید. زبیده داستان معامله اش با بهلول را تعریف کرد. هارون که به شدت کنجکاو شده بود نزد بهلول رفت و او را دید که همچنان با کودکان بازی می کند. هارون پرسید: بهلول، آیا این خانه ها را می فروشی؟ بهلول گفت: بله، می فروشم. هارون قیمت را پرسید و بهلول مبلغی بسیار سنگین تعیین کرد. هارون با تعجب گفت: ولی همین خانه را به زبیده با قیمتی بسیار کمتر فروختی. بهلول خندید و گفت: زبیده ندیده خرید، اما تو با چشم باز میخری. میان این دو فرق بسیار است. روزی دیگر هارون از بهلول پرسید: دوستترین مردم نزد تو چه کسی است؟ بهلول با سادگی خندید و گفت: آنکه شکم مرا سیر کند. هارون گفت: اگر من شکمت را سیر کنم دوست من میشوی؟ بهلول با لحنی جدی گفت: دوستی که به نسیه نمی شود. یکی از جالبترین ماجراهای بهلول روزی رخ داد که او بر تخت خلافت نشست. روزی بهلول وارد قصر شد و دید که تخت خلافت خالی است. بدون هیچ ترسی به روی تخت نشست. نگهبانان قصر با عصبانیت او را از تخت پایین کشیدند و با تازیانه او را کتک زدند. وقتی هارون وارد شد بهلول را دید که گوشه ای نشسته و گریه می کند. هارون از نگهبانان پرسید: چرا بهلول گریه می کند؟ آنها گفتند: قربان، چون بر تخت خلافت نشسته بود او را تا میخورد کتک زدیم. هارون به نگهبانان تشر زد و به نزد بهلول رفت و او را دلداری داد. اما بهلول با صدایی لرزان گفت: من برای خودم گریه نمی کنم، برای تو گریه می کنم. هارون با تعجب پرسید: برای من؟ چرا؟ بهلول پاسخ داد: من فقط چند لحظه روی تخت تو نشستم و این همه آزار دیدم و کتک خوردم. تو که یک عمر بر روی این تخت نشسته ای چقدر آزار خواهی دید و چه عذابهایی در انتظار توست. روزی هارون الرشید یک طبیب ماهر از یونان به دربار خود آورد. این طبیب برای خلیفه خیلی عزیز بود و همه او را احترام می کردند. بهلول که همیشه به دنبال فرصتی بود تا با هوش و طنز پردازی خود دیگران را غافلگیر کند تصمیم گرفت سری به طبیب بزند. بعد از کمی صحبت و تعارف بهلول از طبیب پرسید: شغل شما چیست؟ طبیب که قبلا در مورد بهلول چیزهایی شنیده بود و میدانست که او به ظاهر دیوانه است خواست او را مسخره کند. با نیشخند گفت: من طبیب هستم و مرده ها را زنده می کنم. بهلول نگاهی عمیق به او انداخت و با خونسردی گفت:
تو مرده ها را زنده نکن، فقط زنده ها را نکش، مرده زنده کردن پیشکش. این جمله به قدری بامزه بود که هارون و تمام اهل مجلس از ته دل خندیدند. جعفر ابن خالد برمکی وزیر ایرانی تبار در دربار هارون الرشید بود. روزی هارون الرشید به بهلول دستور داد تا به مجلس او بیاید. در این مجلس عیسی پسر جعفر ابن خالد برمکی و مادر جعفر نیز حضور داشتند. وقتی بهلول وارد شد، هارون با لبخندی شیطنت آمیز از او پرسید: بهلول، دیوانگان شهر را برای من بشمار. بهلول بلافاصله گفت: اول آنها خودم و دوم آنها، دستش را به سمت مادر جعفر اشاره کرد. عیسی که از این حرف به شدت عصبانی شده بود از جا پرید و فریاد زد: ای بی شرم، به مادر جعفر جسارت میکنی؟ بهلول بدون اینکه خم به ابرو بیاورد گفت: تو هم سومین دیوانه هستی که اینطور عربده میکشی. هارون که از این مکالمه حسابی سرگرم شده بود با صدای بلند میخندید، اما وقتی دید ماجرا داره جدی میشه فریاد زد: بیایید و بهلول را بیرون کنید. بهلول در حالی که از مجلس بیرون میرفت برگشت و با خونسردی گفت: خود تو هم چهارمین دیوانه ای. یک روز هارون الرشید مبلغی پول به بهلول داد و به او گفت که آن را بین فقرا و نیازمندان تقسیم کند. بهلول پول را گرفت، اما لحظه‌ای بعد آن را به خلیفه برگرداند. هارون که از این کار بهلول بسیار متعجب شده بود پرسید: چرا پول را برگرداندی؟ بهلول با لبخند گفت: هر چقدر فکر کردم از خودت فقیرتر و نیازمندتر پیدا نکردم، چون میبینم که مأمورانت با زور و تازیانه از مردم خراج میگیرند و آن را در خزانه تو میریزند، خودت از همه نیازمندتری. این جواب خلیفه و تمام حاضران در مجلس رو مبهوت کرد. روزی هارون از بهلول خواست تا او را نصیحت کند. بهلول با لحنی آرام و پندآموز گفت: هر که را خداوند جمال و مال داده باشد، اگر آن جمال را در راه عفت و پرهیزگاری به کار گیرد و مال خود را به مستحقان ببخشد، خداوند نام او را در دیوان ابرار ثبت خواهد کرد. هارون که از این سخن عمیق بهلول به فکر رفته بود دستور داد بدهی‌های بهلول را بپردازند. بهلول با خنده گفت: دین من هیچ وقت با پولهای تو ادا نمی شود، چرا که دین هیچ وقت با دین ادا نمی شود. آنچه در دست توست از مال مردم است، مال مردم را به آنان بازگردان و بر من منت مگذار. یک روز هارون از بهلول پرسید: بهلول،
دوست داری خلیفه باشی؟ بهلول با قاطعیت گفت نه. هارون که انتظار چنین جوابی را نداشت پرسید چرا؟ بهلول با خنده گفت چون من تا به حال مرگ 3 خلیفه را دیدم، اما تو که خلیفه ای هرگز مرگ 2 بهلول را ندیده ای. هارون از این جواب هوشمندانه بهلول هم خندید و هم در فکر فرو رفت. روزی هارون الرشید برای بهلول غذایی مخصوص فرستاد. خادمان خلیفه به بهلول که در خرابه ای نشسته بود رسیدند و طعام را پیش او گذاشتند. یکی از خادمان گفت این غذا مخصوص خلیفه است که برای تو فرستاده شده. بهلول نگاهی به غذا انداخت و آن را نزد سگی که در خرابه بود انداخت. خادمان که از این کار بهلول خیلی عصبانی شده بودند فریاد زدند وای بر تو، غذای خلیفه را پیش سگ میگذاری؟ بهلول با خونسردی پاسخ داد ساکت باشید. اگر سگ بفهمد که این طعام از آن خلیفه است هرگز آن را نخواهد خورد. دوستان عزیز، اینها نمونه هایی از داستان های جذاب و پر از حکمت بهلول بود. او با شوخی های ظریف و هوش کم نظیرش بزرگترین شخصیت ها رو به چالش می کشید و درس هایی عمیق به اونها می آموخت. امیدوارم که لذت برده باشید.